سلام به دوستای خوبم. خوش اومدین به کانال آینه عبرت. داستان امشبمون یه روایت تلخ و واقعی از دختریه که قربانی محدودیت، تنهایی و فریب عشقی شد. داستانی که شنیدنش میتونه چشم خیلیا رو باز کنه. اسم من نازنینه. توی یه خانواده بظاهر معمولی بزرگ شدم، ولی واقعیتش اینه که خونمون پر از ترس و خشونت بود. پدرم یه مرد بداخلاق، متعصب و بیرحم بود. مادرم و مرتب کتک میزد. اونم سر چیزای خیلی کوچیک. مثل اینکه چرا آرایش کرده، چرا با فامیلا رفت و آمد داشته. لباس نو خریدن براش جرم بود. همیشه با لباسای کهنه میگشت. با وجود اینکه پدرم وضع مالی خوبی داشت، اما همه پولاش رو خرج رفیقاش میکرد. دلم برای مادرم آتیش میگرفت ولی کاری ازم بر نمی اومد. من و خواهرم همیشه باید حتی تو خونه با لباس پوشیده میچرخیدیم. انگار که زندونی بودیم. پدرم ما رو نمیزد، اما تقاص هر کار کوچیکی که میکردیم رو مادرم پس میداد. همین باعث شد که هیچ وقت جرئت نکنیم خودمون باشیم. خواهرم زود ازدواج کرد که از دست بابام فرار کنه، اما از چاله افتاد توی چاه. شوهرش معتاد بود ولی بازم میگفت بهتر از خونه باباست. بعد از اینکه کنکور دادم برای انتخاب رشته دانشگاه، پدرم گفت فقط حق داری شهر خودمون رو انتخاب کنی. هیچ جوره نمیذاش مستقل بشم. مجبور شدم رشته‌ای رو انتخاب کنم که بهش علاقه‌ای نداشتم. فقط واسه اینکه فرار کنم از اون خونه. دانشگاه برام مثل یک نسیم آزادی بود. تازه میفهمیدم دنیای بیرون از خونمون چه شکلیه. ولی از بس محدود بودم، حتی بلد نبودم با کسی ارتباط بگیرم. نه دوستی، نه معاشرتی. تنهایی عمیق ریشه کرده بود توی دلم. تا اینکه یه روز کامپیوتر خریدم. اوایل دهه 80 بود. عاشقش شدم. اینترنت اون روزا تازه مد شده بود. با یاهو مسنجر آشنا شدم. یه برنامه ساده برای چت کردن. اولش فقط برای فرار از تنهایی میرفتم و چت میکردم. ولی خیلی زود فهمیدم اونجا هم آدمای نادرست کم نیستن. اکثرشون دنبال چیزای ناجور بودن. منم سری چت رو قطع میکردم. اما یه روز یه نفر پیام داد. اسمش اشکان بود. برخلاف بقیه هیچ حرف ناجوری نزد. فقط از خودم میپرسید. از علاقه هام، از دانشگاهم، از موزیک و خواننده مورد علاقم. اونقدر محترمانه برخورد کرد که یخ دلم آب شد. وابستگی من بهش عجیب سری شکل گرفت. اگه یه روز پیام نمیداد حالم بد بود. یه بار گفت میخواد صدای منو بشنوه. از تلفن همگانی دانشگاه بهش زنگ زدم. صداش آروم و دلنشین بود و من برای اولین بار حس کردم که یکی رو از ته دل دوست دارم. مدتی بعد اومد توی حیاط دانشگاه دیدنم. یه شاخه گل رز برام آورده بود. پسر خوشتیپ و مؤدبی بود. قد بلند بود مثل خودم. یه نامه عاشقانه هم بهم داد با دستخط خودش. همه چیز انقدر واقعی و عاشقانه بود که حس می کردم بعد از اون همه سختی زندگی روی خوش بهم نشون داده. آخ که عجب حس عجیبی عاشقی. از همونجا رابطمون جدی‌تر شد. روز به روز بیشتر وابسته می شدم. یه روز زمستونی نهار دعوتم کرد. ماشین دوستش رو گرفته بود. رفتیم یه جای خلوت. گفت بریم عقب ماشین بشینیم که بتونیم راحت نهار بخوریم. رفتیم روی صندلی عقب و نهار رو خوردیم. وقتی که نهار رو خوردیم و تموم شد، برف کل ماشین رو گرفته بود. دیگه داخلش مشخص نبود. دستش رو انداخت دور گردنم. اولش مخالفت کردم و بعد دیدم که ناراحت شد. خودم دستش رو گرفتم. آخه نمیخواستم از دستش بدم. بعد صورتش رو چسبون به صورتم و شروع کرد به بوسیدن. حس غریبی بود. حسی که تا حالا تجربه نکرده بودم.
تمام مدت تو این فکر بودم که از دستش ندم. مدتی گذشت. بهش اعتماد داشتم. اونم اینو میدونست. وقتی گفت بیا خونمون که راحت تر باشیم، با وجود ترس و تردید قبول کردم. تنها دلیلش این بود که نمیخواستم از دستش بدم. آخه اون تنها دوستم بود. من هیچ وقت دوستی نداشتم. حتی دختر. اشکان تنها همدمم بود. عشقم بود. همه درد و دلام پیش اون بود. وقتی رفتیم خونه، اولش عکسای خودش رو توی سیستمش نشونم داد. بعد وارد یه فولدر شد. پر بود از فیلمای ناجور. من تجربه‌ای نداشتم. گیج شده بودم. بعدش کم کم پیشروی کرد. با بوسه هاش و نوازش هاش و یه جوری وانمود میکرد که همش از عشق و علاقه است. ولی حالا که فکر میکنم بیشتر سوء استفاده بود. اون منو شکل داد طوری که خودمو گم کردم. دختری که با هیچ پسری حرفم نزده بود ساعتها روی تخت با یه پسر غریبه بود. هر هفته یه بهونه پیدا میکرد تا خونه خالی بشه و منو ببینه. منم میرفتم چون عاشقش بودم. فکر میکردم قراره با هم زندگی بسازیم. آخه اون همیشه از آینده و ازدواجمون حرف میزد. از خونمون، از بچه هامون، حتی اسم بچه ها رو هم انتخاب کرده بودیم. یه روز گفت میخواد با مادرش در مورد من حرف بزنه. نه برای خواستگاری، برای اینکه بدون پسرش یه نفر رو میخواد. گفت مادرش با ازدواجمون موافقت نکرده، فقط به این بهونه که من چند ماه بزرگتر بودم. اشکان گفت اشکالی نداره، راضیش میکنم. یه مدت گذشت تا اینکه یه روز گفت قراره بره سر کار تا بتونه خرج دانشگاهش رو در بیاره. جایی خارج از شهر. دیگه شبها دیر وقت برمیگرده خونه و فقط میتونه یه ایمیل کوتاه بزنه. اولش تحمل کردم ولی کم کم دیدم پیاماش سرد شد. خبری از حرفای عاشقونه نبود. دیگه اون اشکان قبلی نبود. اولش فکر میکردم کارش سخته و خسته میشه. اما دیدم نه. روز به روز داره کم رنگ تر میشه. انگار از روی اجبار ایمیل میزد. یه روز دیگه طاقت نیاوردم. ایمیل زدم که چی شده؟ چرا انقدر با من سرد رفتار میکنی؟ مگه نمیگفتی که عاشقمی؟ چطور دلت میاد انقدر سرد باشی با من؟ مگه من کاری کردم؟ فردا برخلاف همیشه توی روز ایمیل زد و جوابمو داد. گفت که خونه است و ازم خواست بهش زنگ بزنم. فهمیدم تمام مدت دروغ میگفته که دسترسی به هیچی نداره که با من تماس بگیره. در واقع خونه بود و کار بیرون از شهری وجود نداشت. گفت چند وقت منتظره که گلگی کنم تا حقیقت رو بگه. چقدر سنگدل بود. مدتها رنجم داد که شکایت کنم. اما من دلم نمی اومد. دل من کجا و دل اون کجا؟ از دانشگاه زنگ زدم بهش. بعد از مدتها دوباره صداشو شنیدم. برخلاف همیشه چقدر سرد بود. گفتم خب حقیقت چیه؟ گفت من متوجه شدم یه بیماری دارم که لاعلاجه. یه مشکل خونی که نمیتونم ازدواج کنم. باید تا آخر عمر مجرد بمونم. نمیخوام زندگی تو رو خراب کنم. پس برو پی زندگیت. همه این کارا رو کردم که سرد بشی و خودت بری اما نرفتی. همه تنم یخ زد. دلم فرو ریخت. گریه کردم، التماس کردم ولی فایده‌ای نداشت. گفت تمومش کنیم. اون روز پاییز بود. بارون می اومد. پیاده از دانشگاه برگشتم خونه. صدای خشخش برگا با حقحق گریه هام قاطی شده بود. بارون اشکامو قایم می کرد اما دلم فریاد می زد. هفته ها شب و روز فقط گریه می کردم. دعا می کردم خوب بشه، برگرده. ولی اون رفت و من موندم با یه دل شکسته. چند ماه بعد که با دوستان پیاده از دانشگاه برمیگشتیم اتفاقی توی خیابون دیدمش. نمیدونم اونم منو دید یا نه.
لباسی که من برای تولدش گرفته بودم تنش بود. لباسی که اون موقع هیچ وقت فرصت نشد تنش ببینم. تمام پسندازم رو داده بودم به اون لباس. چقدر خوشگل‌تر شده بود، چقدر بهش می اومد. از اینکه سالم بود خوشحال بودم. رفت و این آخرین بار بود که می دیدمش. سالها گذشت. مجبور شدم با یکی از خواستگارام ازدواج کنم. نه به خاطر عشق، فقط برای اینکه از اون خونه خلاص بشم. ولی اشکان از ذهنم پاک نشد. تا اینکه چند سال بعد فیسبوک رواج پیدا کرد. اسمشو سرچ زدم و پیدا کردم. عکسای پیجش رو نگاه کردم. سالم بود و سرحال. ازدواج کرده بود، بچه دار شده بود. چقدر توی عکسا خوشحال بود. کشورهای مختلف و با همسرش گشته بودن و عکسشو گذاشته بود. توی همه عکس‌ها از ته دل میخندید. فهمیدم همه حرفاش دروغ بود و هیچ بیماری نداشت. در واقع پای کسی دیگه در میون بود. بهترین سالهای جوانی من با اشک و آه سپری شده بود و اون همیشه خوشحال بود. من با کسی ازدواج کردم که دوستش نداشتم و اون انگاری عاشق زنش بود. چقدر احمق بودم. هنوز بعد از این همه سال با یادش اشک توی چشمام جمع میشه و خودم رو لعنت میکنم. من که دیگه هیچ وقت طعم عشق رو نمیچشم. زندگی برای من همیشه یک کابوس بود و یه تلخی بی پایان. دوستای نازنینم، اگه فکر میکنید این داستان واقعی میتونه تلنگری باشه برای یک نفر، براش بفرستید. اگه دوست داشتین حتما لایک کنید. نظرتون رو برام کامنت کنید و کانال آینه عبرت رو سابسکرایب کنید. منتظر داستانای واقعی بعدی باشین. تا برنامه بعد مراقب دلتون باشین.